ببینید آدم‌ها در هر شرایطی که باشن ارزشمندن، قابل احترامن. ما اگر دنبال این هستیم که با یک مانکن در ارتباط باشیم، خب مجسمه های مانکن رو دارن میفروشن، شما میتونید برید اونها رو تهیه بکنید. چرا برای برآورده کردن نیازهای جنسیتون میاد انسانی رو درگیر میکنید از نظر عاطفی، روحی و روانی و هیچ اهمیتی به اون آدم نمیدید که ایشون هم نیازهایی داره؟ یکیش نیاز جنسیه. حلقه گمشده روابط عاطفی و جنسی احترام متقابله، توجه، برآورده کردن نیازهاست. ببینید اگر یک مردی دچار مشکلات زود انزالیه یا سکس خشن رو دوست داره یا در هنگام رابطه هیچ اهمیتی به طرف مقابلش نمیده و فقط در صدد رفع نیاز خودش برمیاد، اون وقته که اون آدم، اون زن، اون دختر دچار کمبود میشه. وقتی میبینه که اون مرد میاد بهش تعرض میکنه در حقیقت، چون این گونه رفتار تعرض آمیزیه و هیچ گونه محبت، نوازش، مکلاف، اهمیت و توجه درش وجود نداره، اون وقته که اون احساس بی‌ارزش بودن میکنه. به نام خدا، با درود و مهر. رایه‌ها کاکاوند هستم، کارشناس علوم رفتارشناسی انسانی و آسیب‌های اجتماعی. میزبان همیشگی شما در کانال سیاه سفید خاکستری. در اینجا به بررسی روابط عاطفی بین آدم‌ها میپردازیم و شما را از خطرات احتمالی آگاه میکنیم. ممکنه محتوای برخی از ویدیوها مناسب افراد زیر 21 سال نباشه. تقاضا میکنم که از هدفون استفاده بکنید و اگر از مطالب خوشتون اومد اون رو با دوستان و عزیزانتون هم به اشتراک بگذارید. از اینکه ما رو همراهی میکنید از شما سپاسگزارم. در مورد روابط عاطفیمون و اینکه چرا منجر به شکست میشه و یا منجر به خیانت میشه تا حدودی صحبت کردیم، اما یک ریشه یابی خیلی عمیقی راجع به این موضوع باید صورت بگیره که چرا آدم‌ها کاری میکنن که طرف مقابلشون از اون رابطه دلسرد میشن و دنبال تجربه یک رابطه پرکیفیت تر هستن. ببینین هر کدوم از ما بنا به اخلاقیات و روحیاتی که داریم ممکنه توقعات خاصی از طرف مقابلمون داشته باشیم که زمانی که این توقعات برآورده نشه، نادیده گرفته بشه و یا خدای نکرده با توهین و تحقیر اون آدم رو از خواسته‌ای که دارن باز بدارن، اون وقته که نفر رابطه سعی میکنه که خلاهای عاطفی و اقتصادی خودش رو با کس دیگه‌ای شروع بکنه و پر بکنه. خب ببینین همیشه مسائل اقتصادی منجر به این نمیشه که ناسازگاری به وجود بیاد. بیشتر آدم‌ها مخصوصاً خانم‌ها نیازمند توجه بیشتر هستند. نیازمند محبت بیشتر هستند. نیازمند این هستند که شما احساساتتون رو بیان بکنید و گوشنوازی داشته باشید براشون. خب اون وقته که اون دختر یا اون خانم از این رابطه چی بیشتر میخواد؟ وقتی که توجه شما رو ببینه، وقتی اهمیت شما رو به رابطه ببینه، اون وقته که اون هم در این رابطه لذت میبره و نیاز در این نداره که با کس دیگه‌ای وارد رابطه جدیدی بشه. خب یه وقتایی ما آدم‌ها رو میایم از منظر اخلاقی بررسی میکنیم. یک موقعی آدم‌ها رو باید از کیفیت و توانایی‌های جنسی و جسمیشون در حقیقت بررسی بکنیم و نسبت به اون چیزی که هستن ازشون توقع داشته باشیم. ممکنه در یک رابطه جنسی طبیعتاً یک مرد یا یک زن دچار مشکلاتی باشه، دچار زود انزالی باشه، سطح توقعاتشون در رابطه جنسی متفاوت باشه، ممکنه فانتزی های خاصی رو بعد نظر داشته باشن، ممکنه از الفاظ رکیک دوست داشته باشن استفاده بکنن و یا ممکنه در ذهنیتشون بخوان آدم‌های دیگه رو متصور بشن. خب همه اینها بخشی از اون رابطه جنسی رو به مشکل میرسونه. وقتی که شما از پارتنر خودتون لذت نبرید و دائما در روابطی که باهاش دارید به فکر کسی دیگه‌ای هستید یا اسم اشخاص دیگه‌ای رو به کار میبرید،
مطمئناً خیلی تحقیرآمیزه. مطمئناً اون آدم از اینی که هست خجالت میکشه و برای برون رفت از این رابطه همه کاری میکنه. چرا؟ چون میبینه که تمام وجودش رو در اختیار شما قرار داده، اما شما در اون لحظه دارید اسم کس دیگه‌ای رو میارید، به کس دیگه‌ای فکر میکنید یا فانتزی های جنسی مختلفی رو دارید بیان میکنید. خب طبیعتاً اون آدم از نظر روحی و روانی دچار فروپاشی میشه. ببینید، حلقه گم شده روابط عاطفی و جنسی احترام متقابله، توجه، برآورده کردن نیازهاست. ببینید، اگر یک مردی دچار مشکلات زود انزالیه یا سکس خشن رو دوست داره یا در هنگام رابطه هیچ اهمیتی به طرف مقابلش نمیده و فقط در صدد رفع نیاز خودش برمیاد، اون وقته که اون آدم، اون زن، اون دختر دچار کمبود میشه. وقتی میبینه که اون مرد میاد بهش تعرض میکنه، در حقیقت چون این گونه رفتار تعرض آمیزیه و هیچ گونه محبت، نوازش، مکلاف، اهمیت و توجه درش وجود نداره، اون وقته که اون احساس بی ارزش بودن میکنه. پس میاد چیکار میکنه؟ میاد به کسی روی میاره که بهش توجه بکنه، زیبایی های اون رو ببینه، سعی بکنه تو رابطه‌ای که باش قرار میگیره اون نیازهای اولیه رو براش به آسونی فراهم بکنه. خب خیلی وقتا مردها میان در لحظه کارشون رو انجام میدن و دیگه نگاه نمیکنن که طرف مقابل هم نیازمند ارضا شدنه، نیازمند اینه که حتی بعد از ارضا شدن مورد نوازش قرار بگیره، مورد توجه قرار بگیره، از کلمات مهرآمیز براش استفاده بشه. خب وقتی اینها رو نمیبینه و شاید حتی مردش وقتی که اون رو میبینه و مقایسه میکنه با زنهای دیگه، ممکنه علاوه بر اون بی‌توجهیه تحقیرش هم بکنه که چرا اینقدر اینجوریه، اونت اونجوریه، چرا اون شکلی نیستی، چرا مثلا متفاوتی و تمام اینها. ببینید، آدم ها در هر شرایطی که باشن ارزشمندن، قابل احترامن. ما اگر دنبال این هستیم که با یک مانکن در ارتباط باشیم، خب مجسمه های مانکن رو دارن میفروشن، شما میتونید برید اونها رو تهیه بکنید. چرا برای برآورده کردن نیازهای جنسیتون میاد انسانی رو درگیر میکنید از نظر عاطفی، روحی و روانی و هیچ اهمیتی به اون آدم نمیدید که ایشون هم نیازهایی داره؟ یکیش نیاز جنسیه، یکیش نیاز روحیه، یکیش نیاز روانیه، یکیش نیاز امنیتیه. همه اینها در کنار هم میتونه یک ساختاری رو در زندگی شکل بده که اون زندگی یک زندگی با آرامش و با ثبات باشه، فارغ از تمام کمی‌ها و کاستی‌هایی که ممکنه آدم‌ها بر اساس مسائل اقتصادی داشته باشن. خب وقتی که یک مرد انقدر خودخواهانه برخورد میکنه و هیچ توجهی به همسر یا پارتنر یا دوست دختر خودش نداره، پس نمیتونه توقعی این رو داشته باشه که اون زن در اون رابطه وفادار بمونه. طبیعتا خود اون مرده که کاری میکنه که اون زن دلزده و دلسرد بشه. معمولا وقتی یک مرد خیانت میکنه زن اون رو میبخشه، ولی اگر یک زن خیانت بکنه چی؟ پس جامعه ما یک جامعه دو قطبیه که همه چیز رو برای خودشون و مردها درست و اوکی میدونن، برای زنها تابو و قباحت و فجاحت میدونن. این چیزهاییه که ما برای انتفاع شخصی خودمون نامگذاری میکنیم. وقتی که آدم‌ها درگیر روابطشون هستن و در روابطشون کمبود دارن، هیچ کدوم از اون آدم‌هایی که درگیر رابطه سوم میشن مقصر نیستن. حالا آدم‌هایی هستن که بیمارن، اون دسته آدم‌ها رو ما کاری باهاشون نداریم. ما راجع به افراد نرمال و سالم جامعه صحبت میکنیم. وقتی که شما از طرف مقابلتون هیچ گونه محبتی را، توجهی را و اون برآورده شدن نیازهاتون رو نمیبینید، خب طبیعتا این حق رو برای خودتون قائل میشید که به عنوان یک انسان درگیر یک رابطه جدید بشید، چیزهای جدید و متفاوت رو تجربه بکنید و زندگیتون لذت ببرید. این حق برای همه آدم ها وجود داره.
اما من به این راه نمیگم که هممون بریم. من میگم که اگر در یک رابطه هستیم، هر دو طرف با گفتمان، با گفتگو سعی کنیم که مسائلمون رو با هم مطرح بکنیم، در صدد رفع اونها بر بیاییم. نه برای اینکه راحت ترین کار رو انتخاب بکنیم و خب بگیم خب من الان در یک شرایطی هستم که توجه لازم رو دریافت نمی کنم، از نظر جنسی ارضا نمیشم، احترامی برای من قائل نیست، خب من برم خیانت بکنم، من برم با یک نفر دیگه یک رابطه جدیدی رو شروع بکنم. اصلا این کار درست نیست. پس باید چی کار بکنیم؟ باید ابتدا به ساکن اون مرد رو یا اون زن رو آگاه بکنیم از نیازها و خواسته هامون، از سطح توقعی که داریم، براش احترام قائل باشیم. اون وقته که سعی میکنیم به مرور زمان مشکلات و مسائل رو حل بکنیم به جای اینکه از اونها فرار بکنیم. خب راحت ترین کار این هستش که هر کدوم برن برای خودشون یک سرگرمی جدیدی رو به وجود بیارن و خب شیرازه زندگی از بین بره. اما هدف اگر از بین رفتن بوده، چرا از ابتدا وصل شدید؟ ببینید ما گاهی وقتا عاقلانه یک کاری رو انجام میدیم، با یک نتیجه دیوانه‌وار مواجه میشیم. پس باید مسائلمون رو با هم در میون بگذاریم، در صدد رفع اونها بر بیایم، نه به اینکه بخوایم با همدیگه لجبازی بکنیم، نه اینکه اون شرایط رو برای همدیگه سخت و تلخ بکنیم، ببینیم که پارتنرمون از چه کیفیتی لذت میبره، چه چیزهایی رو دوست داره، شما هم براش اون کار رو فراهم بکنید. یعنی اگر یک خانم هستید، برای زیباتر شدن بیشتر به خودتون رسیدگی کنید. اگر مردتون دچار زود انزالیه، سعی کنید که با تکنیک های مختلف شرایط انزال خودتون رو هم به اون آدم نزدیک بکنید. و میگم مرد هم موظفه که با تکنیک هایی که وجود داره این کار رو در حق خانومش انجام بده و از زیر بار این مسئولیت در نره و خودخواهانه برخورد نکنه. وقتی که ما یک رابطه جنسی با کیفیت رو تجربه بکنیم، اون عنصرها و هورمون‌های بدن ما تنظیم میشن، دوپامین ترشح میکنه، اون حس لذت و شادی و سرزندگی رو در ما به وجود میاره و در روزهای بعد آدم سرحالتری هستید، آدم خوشخلقتری هستید. اما تصور بکنید که این موضوع گیر کرده باشه، یعنی شما ارضا نشده باشید، رابطتون همیشه یک طرفه بوده باشه و خب این یک فشار عصبی رو به شما وارد میکنه. اون وقته که بر هر چیزی که در زندگی شما هست و نیست فشار میاره و شما به همه چیز گیر خواهید داد. من موردی داشتم که بنده خدا سالیان سال در حقیقت ازدواج کرده و متاسفانه درگیر مسئله خود ارضاییه و همسرشون اصلا بهشون توجه نمیکنه، رابطه‌ای باهاشون نداره و این خانم مجبور شده که از وسیله‌های استفاده بکنه که در حقیقت مستربیت انجام بده و خود ارضایی بکنه. خب این جامعه ما داره به کجا میره که این فاجعه ها داره درش رخ میده؟ اگر شما از ازدواجی که دارید و کمترین نیاز اصلی یک زناشویی رو نمیتونید برای همسرتون برآورده بکنید، خب طبیعتاً یا رو به خیانت میاره یا رو به خود ارضایی. خب این هم از نظر روحی روانی به آدم‌ها آسیب میزنه. ممکنه در یک لحظه یک تجربه خاصی رو داشته باشه، از نظر جسمی و جنسی ارضا بشه، اما مطمئناً روح و روانش بسیار لطمه میبینه. هر باری که این کار رو میکنه بعدش خودش رو صدها بار لعنت میفرسته، اما به عنوان یک آدمی که نیاز داره دفعه بعد هم این کار رو انجام میده. پس یادمون باشه که اگر ما داریم یک انسان رو وارد زندگیمون میکنیم، در قبال همه چیز اون آدم مسئول هستیم برای برآورده کردن تمامی نیازهای روحی، روانی، جسمی و جنسیش. هیچ وقت خودخواهانه نمیتونیم رفتار بکنیم. هرگز از فانتزی های عجیب و غریب برای دوست دختر، همسر و پارتنرتون صحبت نکنید. اینها به شخصیتشون لطمه وارد میشه. شاید در اون لحظه برای شما لذت بخشتر باشه، اما نمیدونید که طرف مقابلتون رو دارید چجوری نابود میکنید. حتی اگر از نظر ظاهری تناسب اندام و
اون شرایط ایدئالی که شما میخواید رو نداره، اما بهش احترام بگذارید، ازش تعریف بکنید، از وجود پرمهرش لذت ببرید. چون آدم‌ها فقط جسم نیستن. 90% مواردی که آدم‌ها به مشکل برمیخورن از نظر مسائل روحی و روانیه که اگر شما اونها رو در حقیقت محترم بشمارید، بخش عمده‌ای از نیازهاشون رو برآورده کردید. بقیه چیزها در هر کیفیتی که باشه، کم یا زیاد، خیلی از مسائل رو میتونه کاور بکنه و جبران بکنه. اما اگر شما یک شخصیت رو از بین ببرید، اعتماد به نفسش رو از بین ببرید، توهین کنید، تحقیر بکنید، به روش ایراد بگذارید، اون وقت اون انسان دیگه هیچ وقت نمیتونه اون عزت نفس و اعتماد به نفسش رو به دست بگیره و میشه یک انسان سرخورده‌ای که دائما حس خودکمبینی داره، احساس حقارت داره و خیلی مسائل و مشکلات دیگه. پس حواسمون باشه که اگر قراره که در یک رابطه با کیفیت باشیم، هم از نظر جسمی و هم از نظر روحی باید طرف مقابلمون رو هم در نظر بگیریم، خودخواهانه برخورد نکنیم، محترم بشماریمش، بهش توجه بکنیم و برای اینکه یک انسانه براش ارزش قائل باشیم. یک طرفه برخورد نکنیم، چون اگر این کارها رو انجام بدیم و یا اگر اون کارهایی که گفتم رو انجام ندیم، اون وقته که اون آدم از ما بریده میشه و میره کمبودهاش رو در جای دیگر برطرف میکنه. زن و مرد هم نداره. ممکنه حالا بیشتر موارد آقایون هستن که این سبک رو در حقیقت دارن، خانم ها آستانه تحمل بیشتری دارن، اما به هر حال مردها وظیفه این رو دارن که کیفیت رابطهشون رو حفظ بکنن و میگم این تحقیرها معمولاً از جانب آقایون اتفاق میفته. به ندرت پیش میاد که خانومی طرف مقابلش رو تحقیر بکنه و یا بخواد عناوین مختلفی رو به اون نسبت بده. امیدوار هستم که همه اینها رو در نظر بگیرید و براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. شاد و پاینده و پیروز باشید.